اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. پناه مبرم از زن من از اینکه ما سبب شنو میگو کس مؤمن را آبرویش ببرم. پناه ببر انسان به خداوند متعال که کار انسان، گفتار انسان، حرکات انسان، اعمال انسان سبب شنه که حرمت یکو مؤمن از بین بره. حرمت مؤمن بسیار بسیار در نزد پروردگار عالم مهم است. آبروی مؤمن از بیت خدا بالاتر است. آبروی مؤمن از بیت خدا بالاتر است. حرمتش قطعا که از سی و صفا بالاتر است. ذبح مؤمن گفتن سرش به گوش دیگران، حفظ رازش کن که رازش از منا بالاتر است. امام صادق علیه السلام می فرماید المؤمن حرام كله ارزه و ماله و دمه. المؤمن حرام كله ارزه و ماله و دمه. مؤمن سراسر وجودش حرمت داره. مؤمن سراپا دارای حرمت است. آبروی چی، مال چی، خون چی، جان چی حرمت داره. لذا کوشش کنی که مو از اعمال خو، از گفتار خو مو مؤمن را آبرویش از بین نبری. زنی من جا تک سعی و کوشش امی باشه که یگو مؤمن اگر یگو کاری غلط مونه در خفا گناه کده مو او را بی آبرو نکنی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.